ویزیت رایگان برای پزشکان متخصص، برای اون افرادی که نیازمند هستن. من با تعدادی از دوستان پزشکان صحبت کردم، خواستم شمارهشون رو اجازه بدن من زیر پست بگذارم. این دوستان گفتن نیازی نیست، هر زمان افرادی که نیازمند هستن مراجعه میکنن به مطب یا به کلینیک، کافیه که روی کاغذ بنویسن امکان پرداخت ویزیت رو ندارن و ما خانم منشی اون رو به ما میده و ما اون رو ویزیت تلقی میکنیم. کادر درمان ما همیشه یکی از با شرفترین به اصطلاح گروه هایی بودن که به مردم خیلی خدمت کردن و همچنان هم در حال خدمت هستن و ما مدیون کادر درمان هستیم.